دوستان عزیز سلام، خدا کنه که خوب و جار صحتمند سرحال باشین. عزیزا امشب یک کرایه مرغ خیلی خوشمزه آماده کردم، طرز تهیهش در ادامه این ویدیو براتون شیر کردم. با ما همراه باشید، طرز تهیه این کرایه خوشمزه را ببینید و در خانه آماده کنید. یک غذای نانی، یک غذای نونی یا نانی خیلی خوشمزه برای عزیزا که زیاد اهل برنج و اینجور چیزا نیستن. او برام سفره ما پهنه، هنوز مصطفی نام نیومدم، خواستم برام سر سفره بتون باش که همین ویدیو را باهاتون بگیرم و سلام علیکی کنم همراهتون دیگه. عزیزا اگر دوست داشتین یک مقدار گشنیزی تازه رویشی برای دیزاینش هم تا تویش هم ریختیم، بعد برای خوشگلیش هم میتونید که یک مقدار بریزین. خیلی کرایه خوشمزه عزیزا، حتما در خانه آماده کنید. در ادامه این ویدیو براتون طرز تهیهش رو گذاشتم عزیزا دیگه. از این فلفلای سبز هم میتونید که بذارین اگر اهل مرچ خوردن هستین و دوست دارین، کاملا دلبخواه هستش. ما خود ما خیلی از اینو دوست دارم، نمیتونم زیاد غذا استفاده کنم بخاطر الیاس چون دوست نداره زیاد غذاتون باشه خورده نمیتونم. دیگه عزیزان ما بریم برای خوردن ششم، الان دیگه مصطفی باید برسه. با ما همراه باشین عزیزا، طرز تهیه کرایه مرغ خیلی خوشمزه را از ادامه این ویدیو ببینید و در خانه جور کنید و لذتشو ببرید. من تو هم با سفره را آماده میکنم دیگه. یواش یواش مصطفی میرسه و امره الیاس رفته دیگه. خانه را ببینید چه وضعیت از دا. تلویزیون رو زمین، هنوز آنتن مرا نیافتاده دیگه. مصطفی میرسه دوباره همه آنتن و اینجور چیزا دیگه. بعد دیگه چی بگم خدمتتون، هنوز آماده نیست. فرشای مرام قالی شویی دادیم که بشورن، خیلی کثیف شده بودن، هنوز اونا نیارده، گفته فردا میرسه انشالله دیگه. با ما همراه باشین عزیزای دل، این کرایه خوشمزه رو حتما در خونه آماده کنید و نوشی جان کنید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموشتون نشه. سلام سلام دوستای عزیز ما، امید که خوب و جور صحتمند باشین. امشب میخواستم یک مقدار کرایه مرغ جور کنم، یک غذای سرنانی خیلی خوشمزه. با ما همراه باشید. مواد لازم هم توی تصویر داره میبینین. ران مرغ ریز ریز کردم، شما میتونید از هر قسمتی از مرغ که دوست داشتین استفاده کنین. من از ران مرغ استفاده کردم. بعد بانجان رومی یا گوجه، اینجا هم فلفل سبزتون یا مرچ سبز، زنجبیل، نمیدونم زنجبیل درسته یا زنجفیل درسته، سیر، لیمو برای مزهشی اگر دوست داشتین. البته این هم گشنیز تازه خرد شده. اینجا هم مصالحی که داریم، فلفل سیاه، فلفل سفید، زردچوبه تمام کردم از دار دیگه نداشتم، فرصت هم نداشتم برم بازار بخرم. اینش مرچ سرخ و این وسطی هم که میبینین مرچ مصالحه وطنیه که در خانه آماده میشه. او یکیش هم نمک. بعد پیاز، پیازش کاملا دلخواهه، اگر دوست نداشتین میتونین که پیازش اضافه نکنین، ولی خب من پیازم میزنم که یه خورده لعابی تر و خوشمزه تر بشه. خب عزیزا، از جای جدید، از خانه جدید براتون این اولین ویدیویی است که آماده میکنم و غذا آماده میکنم. اول از همه یک ظرف قابلمه. چه شور میخورن هم کن؟ شدنش تکن بخورم. بذاری ببینم راهی داره اینو درستش کنم یا نه. نه را بهتر شد. خب یک مقدار روغن داخل قابلمه میریزم. مرغایش رو اول از همه سرخ میکنیم. البته میشه که اول از همه پیاز اضافه کنیم. برای کسایی که پیاز نمیزنن میتونن که فقط مرغ سرخ کنن، بعد بانجان رومی و اینایش اضافه کنن. ولی خب من میخوام پیاز اضافه کنم، اول مرغ رو سرخ میکنم میذارم کنار، پیاز رو یک کوچولو میذارم که سبک بشه، چون من اعتقاد دارم که پیاز خیلی غذا رو خوشمزه میکنه. روغن دیگه هم باز کنم، یه خورده روغنش کمه. در روغن فراوان مرغ سرخ کنید، خوب هم تو بریان و خوشمزدش کنید. اولین ویدیوی ما از خانه جدید و آشپزخانه جدید، اجاق گاز جدیده. خب مرغا رو میبینید از ها که من ریز ریز کردم، بعد اینا رو هم میذارم که سرخ بشه. هم روی مرغ نمک بزنید که به کف ظرف هم نچسبه.
من روش نمک زدم و حالا این رو خوب سرخ می‌کنم. مرچ سفید دارم اینو پودرش می‌کنیم. چند تا دونه فلفل سیاه هم داخلش میریزم. زیاد نمیخوام تون بکیش شده چون ریاست باز خوردن هم میکنم. یه فلفل ها رو هم میکنیم. افتادیم باز بانجان رومی یا گردش هم اضافه هم بکنیم. یه از بانجان رومیش
میذاریم که گوجه ها نرم بشه. بعد گوجه ها نرم شد میتونیم پوست های گوجه رو بگیریم، یک چند دقیقه درش رو بذاریم تا گوجه ها نرم بشه، پوستش باز از خودش راحت جدا بشه. تمام پوستای گوجه و بانجارومیش رو جدا کردم، پوستایش کامل جدا شد. بعد حالا میذاریم که قرمه ما هم گوشتش کاملا پخته بشه و هم که قرمهشش سر روغن بیاد. وقتی که سر روغن آمد کاملا آماده، میتونید تست کنید ببینید که پخته شده یا نشده. همه گوجه هایش رو خوب با پشت قاشق یا کفگیرتون بزنید که لح بشه، اونجور قلوم به قلوم به نمانه. الان هم که میبینید حالت لعابدار شده، ازا حرارت کم کنید، بذارید که آرام آرام پخته بشه. بعدش هم سر روغن که آمد دیگه کرایه ما آماده هستش. بعدش هم میتونید که گشنیز تازه خوب شده رو بهش اضافه کنید. من توی این مرحله اضافه میکنم چون گوشت مرغ اوقات احتیاج نیست که زیاد از حد بمانه، به خاطری که زود پخته میشه، گوشت سفت نیست. خب من گشنیز تازه شو رو همراهش مخلوط میکنم. بعد میذارم کرایه قشنگ سر روغن بیاد و تمام. یه اولین بار بود روی اجاقای اینجوری دارم کار میکنم و خیلی سخت بود. میدونیم این چودن های زیرش امیتو کچولویه، اصلا نمیشه چم نداره. یعنی که ما بعد از چدن های اینجوری تا حالا کار نکردم. نگاه کن چقدر ریزه، یک ذره قرمه کج بشه دیگه از پیش رفته دیگه کل قضا و اینا. الان میبینید از یک کم کم داره سر روغن میاد. من زردچوبه نداشتم، بازم تاکید میکنم زردچوبه بزنید، هم به لحاظ خاصیتش و هم به لحاظ اینکه رنگ روش بهتر میکنه براتون. ولی خب موردم نداره دیگه، حالا ما بدون زردچوبه این سیرو پخته کردم. خب من میذارم که کاملا مغز پخته بشه گوشت مرغ و سر روغن بیاد کامل و بعدش هم کرایه خوشمزه ما آماده است. خب عزیزای دل، کرایه ما دیگه آماده شده، کاملا مغز پخت و آماده. چیه لعابی ببینید ازا پیازار دیده بودین که من چقدر درشت درشت اونا رو خلالی خورد کرده بودم و گفتم میخوام یه خورده کرایه لعابدارتر باشم چون غذای سرنانی هستش، به خاطر همین دیگه باید لعاب هم داشته باشه، نمیشه که خشک باشه دیگه. اینم از کرایه خوشمزه ایم باش که داخل ظرفم بریزم و شما ببینید در خانه حتما آماده کنید. یک غذای خیلی فوق العاده خوشمزه هستش. برای عزیزایی که زیاد برنج خور نیستن مثل از ماما، زیاد اهل برنج نیستیم عزیزا، به خاطر همین غذای نانی رو بیشتر میپسندیم. اینم از کرایه خوشمزه ما که الان توی ظرفم بریزم، بریم نوش جان کنیم.